امروز اومدیم به یکی از مهمترین جاهای تهران که همه ما مردم بالاخره یا اینجا اومدیم یا اسم اونو شنیدیم. جایی که خیلی از ما توی جوونیمون حتما بالاخره تو دوران تحصیلمون به اینجا یه سری زدیم. پس با هم دیگه بریم ببینیم حال و هواش تو این روزا چطوریه. سلام به همه دوستان، امیدوارم هر جا که هستین سلامت باشید و حال دلتون خوب باشه. بله، امروز اومدیم میدون انقلاب یا میدون 24 اسفند و یا میدون مجسمه. دلیل این هم که حالا بهش میگن میدان مجسمه به خاطر اینه که در زمان قبل انقلاب به دلیل وجود مجسمه شاه اینجا رو بهش میدون مجسمه هم میگفتن. به هر حال اومدیم میدون انقلاب امروزی که یه تجدید خاطره‌ای بکنیم اینجا. بچه‌ها این شیرینی فروشی رو اومدید تا حالا شاید میشه گفت یکی از قدیمی ترین شیرینی فروشی‌های ایرانه، با اون نون خامه‌ای‌های بزرگ و معروفش که حالا اسمش هم شیرینی فروشی سیناست و اون نون خامه‌ای‌هاش که من خیلی از حتی میشه گفت قدیمی‌ها رو هم دیدم که این شیرینی فروشی رو میشناسن به اون نون خامه‌ای‌های بزرگش که مثل که حالا زمان خیلی قدیم که حالا دارم میگم حالا اوایل انقلاب دیگه، اون موقع ها فقط از این نون خامه‌ای یک نفره داشته و خیلی از جوانای اون دوران که حالا 23-4 ساله بودن، 24-5 ساله بودن، این نون خامه‌ای‌هاشو خوردن و ازش کلی خاطره دارم. شما چطور؟ شما هم از این نون خامه‌ای یه نفره بزرگش خوردید تا حالا؟ واقعا مزه فوق‌العاده‌ای داره. به هر حال به این میدون به نظر من میشه گفت قلب فرهنگی ایران دیگه، چون هر جور کتاب و مقاله و حالا هر چیز فرهنگی که بخوایم اگر تو کل ایران پیدا نشه به نظرم دیگه اینجا تیر خلاصشه و اینجا میتونید پیدا کنید که اگر اینجا دیگه نباشه واقعا شاید یه هیچ جا نتونیم پیداش کنیم. هر حال اینجا از کتابای خیلی قدیمی و میشه گفت عتیقه میشه اینجا پیدا کرد تا کتابایی که نشر روز هستن و تازگی چاپ شدن، از کتابای فلسفی و رمان و اینجور چیزا بگیریم تا کتابای کنکوری و درسی دانش آموزی. هر حال همه جوره اینجا هست دیگه به دلیل وجود این کتاب ها و فروشی ها و حالا آموزشگاه های مختلفی که داره توی این منطقه و دیگه سینما هایی که داره و کافه ها و چیزای دیگه که هست، به صورت ناخودآگاه اینجا تقریبا یه قشر کاملا جوون رو تو خودش جا داده دیگه. یعنی شما اگر تو این منطقه بچرخید، تو این میدون بچرخید، به خاطر حالا وجود چیزایی که گفتم و مخصوصا دانشگاه تهران که تو این خیابون هستش، کاملا قشر جوون توی این منطقه و حتی نوجوان غالب هستش و هم میبینیدشون. امروز هم یه روز فوق‌العاده طوفانی هستش و این بنده خدا عزیزان دستفروش رو میبینیم که متاسفانه با این مشکل طوفان روبرو شدن و دارن یک مقدار اذیت میشن. البته بیشترشون دیگه بساطای خودشون رو جمع کردن و روشو حالا کیسه کشیدن که اگر بارندگی شد خیس نشه یا اینکه کاملا دارن جمع میکنن میرن. میبینید دوستانه هر اینجا دیگه کتاب و اینجور چیزا هست که بعضی از این عزیزان دیگه کتابا رو طبقه بندی نکردن دیگه، همینجوری کتاب کنار خیابون ریختن و دارن میفروشن، به قول معروف فله‌ای ریختن اینجا و باید دیگه واقعا کتاب شناس قهاری باشید تا بتونید از اینا کتاب بخرید. حالا بعضن توشون کتابای شاید میشه گفت نفیس هم پیدا بشه که خیلی ارزنده باشن و بشه به قیمت خیلی مناسب تری ازشون خرید حالا نسبت به مغازه ها. حالا دیگه اینجوری که بهتون گفتم اینجا به هر حال جاهای فرنگی خیلی زیادی داره، خاطر قشر جوونی هم که توش هست. طبیعتا کافه رستوران های زیادی هم مخصوصا توی قسمت کارگر شمالی میتونیم پیدا کنیم و ببینیم.
روبرو ما هم دست چپ الان که دارید میبینید سینمای بهمن هستش. این هم خط بیارتی که از میدون آزادی شروع میشه و تا سرای تهران پارس به صورت مستقیم میره. فکر میکنم الان باشه 4 تا 4 خورده ای بلیت اتوبوس شده باشه برای هر مسیر. هم دیگه بریم یه سری به سمت دانشگاه تهران و حالا هوای این سمت خیابون ببینیم. حتما بریم اون برم با هم دیگه یه دور کوچیکی میزنیم. میری دوستا به خاطر بارندگی که احتمالا قراره شاید بشه، هوا به شدت گرفته است و خیلی هم طولانی. البته عزیزان به خاطر که زیر این سقف هستن هنوز اقدام به جمع کردن یا اینکه روکش بندازن روی کتاباشون نکردن. البته میبینید دارن یواش یواش بعضیشون جمع میکنن با اینکه هنوز خیلی هم غروب نشده و اول و هوش ساعت 5:30-6. ما اگر بارون بگیره احتمالا بارون تندی خواهد شد. من فکر میکنم حیات قسمت دانشکده دامپزشکی دانشگاه تهران باشه اگر اشتباه نکنم. خیلی من این دانشگاه رو نمیشناسم و حداقل که داخلش رو نرفتم و خیلی نمیدونم، ولی فکر میکنم قسمت دامپزشکیش باید باشه. دانشکده دامپزشکی اگه شما میدونید حتما بگید که این اشتباه اگر شده تصحیح بشه. ما به سمت الان داریم چهارراه ولیعصر یا سرای تهران پارس میریم. خب یکی از بزرگترین خیابون‌های تهران هم یه جورایی حساب میشه دیگه، البته چون از خیابون از میدون سرای تهران پارس تا خیابون میدون آزادی مستقیما اومده و شاید میشه گفت یکی از مهمترین خیابون‌های تهران هم یا بلندترین خیابون‌های تهران هم حساب میشه. اینجا هم روی نرده های دانشگاه فکر میکنم اساتید برجسته هر رشته ای رو معرفی کردن و عکسشون و یک سری اطلاعات مختصر مفیدشون رو زدن تا ببینیم و بخونیم. مثلا طوفانی شده ها، تا چند ساعت پیش شدت هوای گرمی بود و اصلا نمیشد تو خیابون چند لحظه پیاده روی کنی، اما الان یه بادی داره میاد و هوا یه جوری گرفته که اصلا همه یه جوری دارن از ترس بارون و باد شدید فرار میکنن. ببینید اینجا به خاطر وجود دانشگاه تهران و حالا اون قشر فرهنگی و هنری که داره، خیلی از دستفروشان هم از دانشجوهای عزیز هستن که برای کمک هزینه هاشون میان و اینجا کار میکنن. که این هم بله ورودی دانشگاه تهران، ورودی بسیار معروف و واقعا زیبای دانشگاه تهران شما دارید میبینید. دوستان در مورد این ورودی یا سردر دانشگاه تهران 2 تا دیدگاه وجود داره. یکی این که میگن که هر کدوم از اینها به عنوان 2 تا بال پرنده حساب میشه که حالا به قول معروف برای پرواز کردن اگر بخوایم بگیم یکیشون علمه و یکیشون دانش، که برای پرواز به علم و دانش احتیاج داریم. و یه دیدگاه دیگه‌ای که هستش اینه که میگن یه جورایی نمادی از یک کتاب باز شده است که
در دیدگاه عموم قرار داره. حالا نظر شما به کدوم درسته و کدوم یکیشو میشه به واقعیت نزدیکتر دونست؟ دوباره برگردیم به سمت خود میدون انقلاب و این سمت مغازه ها رو هم ببینیم، چون اونور که تقریبا هیچی نبود دیگه به خاطر وجود خود دانشگاه تهران. هیچ مغازه و هیچ کاسبی اون سمت نیست، مگه یه تعدادی از دست فروشه که اونجا فعالیت میکنن و بساطشون رو پهن کردن. دوستان دیگه این همه میدونن دیگه فقط داریم میگیم بسه کسایی که شاید سری به اینجا نزدن و اینجا رو ندیدن. اینجا تقریبا دیگه همه مغازه ها شدن کتاب فروشی و کار به قول معروف فرهنگی انجام میدن. مغازه این راستا دیگه، حالا اطراف خود میدون خیلی دیگه کتاب فروشی نیستن، اما این راسته دیگه حتی تا خیابونای فرعی و خیابونای پایین ترش هم دیگه یا انتشارات ها هستن یا نشریه ها هستن و یا اینکه کلا همین مغازه های کوچیک کتاب فروشی هم دیگه. در مورد دانشگاه تهران واسه دوستان میدونستید که سردر دانشگاه به عنوان آثار ملی ایران ثبت شده و چند سال پیش بکنم اونلاش سال 88 بوده که بالاخره بعد از چندین سال یه مرمتی روش انجام شد و یکم بهش رسیدگی شد. واقعا حیفه یه چیزای اینطوری که بالاخره یه جورایی نماد شهر یا نماد یه جورایی کشور حساب میشن، اینقدر راحت کنار میذارنشون و وای میسن تا جایی که بالاخره نیاز فوری پیدا میکنه بهش رسیدگی میکنن. حالا یه جوری خود میدون آزادی هم یه اتفاق من شنیدم چند سال پیش براش افتاده و به خاطر حالا اون جشنهایی که برای مخصوصا سال تحویل میگیرن و اون میشه گفت حالا مثل که یه زمانی توپ اونجا گذاشته بودن و توپ شلیک کرده بودن، تقریبا ستونهاش یک مقدار ترک خورده و متاسفانه خب آسیب دیده دیگه. و این خیلی واقعا جای تأسف داره این اتفاقات اینجوری. اگر حالا اون میدون به اون عظمتش از بین بره واقعا خیلی چیز حیفیه و دل مردم حتما میسوزه بابت این قضیه. دوستان به خاطر طوفان شدیدی که شده خیلی باده بدی داره میاد، حالا نمیدونم میشه حس کردیم یعنی پادر حالا حس که نمیشه گفت، یعنی میشه متوجه شد یا نه. واقعا باده شدید نمیاد و همه دارن یواش یواش جمع میکنن و فرار میکنن که برن. چه هوایی هم شده. امیدوارم حالا تا وقتی که ما داریم این ویدیو رو میگیریم تو این چند دقیقه بارون شدیدی نیاد که ما متاسفانه مجبور زودتر ویدیو رو قطع کنیم. چند سال پیش تصمیم گرفته شد که اون نماد اصلی میدون انقلاب به عبارتی یه جورایی خراب بشه و فقط یه ماکت ازش یکم جلوتر گذاشتن به سمت میدون آزادی و خود میدون انقلاب. حالا میریم جلوتر میبینیم صورت یک نیم کره در اومده و واقعا دلیل مشخصی نبود مثل اینکه، چون اصلا معلوم نشد بالاخره این نماد به این مهمی چرا از بین رفت و این نیم کره
خیلی ساده رو توی این میدون گذاشتن. حالا نمیدونم دلیلش دقیقا چی بوده. اگر شما دوستان میدونید حتما بگید، خیلی خوشحال میشم منم بدونم. دوستان عزیز، خیلی ازتون متشکرم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر از دیدن این ویدیو لذت بردید اون رو لایک کنید و کانال خودتون رو سابسکرایب کنید. خلاصه که امروز توی میدون انقلاب یه چرخی زدیم و مطمئناً خیلی از دوستان توی این میدون کلی خاطره دارن. توی این خیابونا به هر حال یا اومدن کتابی خریدن یا از آموزشگاه‌ها یا کافه رستوراناش، به هر حال از نقطه اینجا میشه خاطره داشت. و حتما خیلی از شما دوستان عزیز توی این میدون اومدید و یه تو گوشه کناری ازش خاطره کوچیک یا بزرگی مطمئناً دارید، چون نمیشه این میدون رو همینجوری ندید گرفت و فکر کنیم که اینجا نیومده باشیم. قطعا خیلی اون اینجا اومدیم. اینجا هم خیابون کارگر هستش که البته میشه گفت کارگر شمالی دیگه، که حالا پایین تر به اسم کارگر جنوبی حساب میشه و میره به سمت میدون قزوین و در نهایت راهن، و این سمت هم میره به سمت بلوار کشاورز و امیرآباد شمالی رو و خلاصه که خیلی از جاهای دیگه میرید دوستان. تو این راسته دیگه کافه رستوران ها حالا یا توی بر خود خیابون هستی یا تو همین کوچه هایی که میبینید حتما پیدا میشه و خیلی از دوستان میرن اینجا بالاخره یه چایی یا قهوه‌ای یا حتی بعضا غذایی میخورن تا خستگی ازشون در بیاد. بله دوستان، میبینید تو این فاصله کوتاه حالا این دومین کافه‌ای که میبینیم. بچه‌ها این مغازه رو ببینید، یه رشته فروشیه. من خودم واقعا تا حالا ازش خرید نکردم ولی میدونم که اینجا هم خیلی قدیمیه و حداقل از اون موقعی که من نوجوان بودم و این خیابونو خیلی میومدم و اینجا رو خیلی میومدم و با دوستامون میچرخیدیم، این مغازه بود و فعالیت داشت. البته که کار کردم دیگه، تا حالا تستش نکردم، اما یه بوی شیرین و خیلی جذابی داره. این خیابون هم که مستقیم میره به سمت بلوار کشاورز و حالا عرض کردم دیگه خیابون فاطمی و بالاتر از اون جلال آل احمد و بعدش هم به امیرآباد شمالی میرسه. کلی آموزشگاه و جای فرهنگی تو این کوچه پس کوچه ها پیدا میشه، حالا دانشگاه پیامی و از اینجور چیزا. این هم یک نمایی از ابتدای خیابون کارگر شمالی و خود میدون انقلاب که به صورت یک نیم کره در اومده. دوستان عزیزم خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. تا یک ویدیوی دیگه و یک روز دیگه، خدا نگهدار همگی.